سلام مجدد، ادامه میدیم با متن دوم از درس 13 کتاب کف کرم 2. Un entretien avec Diane. یک مصاحبه با دیان. entretien یعنی مصاحبه. پس این مصاحبه بین یک خبرنگار و دیان انجام میشه. Avant de partir, vous n'aviez pas peur du froid, de la solitude. قبل از رفتن از سرما، از تنهایی نمی ترسیدید؟ La solitude میشه تنهایی. J'y pensais, bien sûr, mais j'avais confiance en Nicolas. این ایگرگ که اینجا دارید برمیگرده به چی؟ به این سوالی که ازش کرده. Le froid, la solitude. سرما و تنهایی. بهش فکر می کردم. البته. اما به نیکولا اطمینان داشتم. confiance اطمینان داشتن همیشه با avoir میاد. avoir confiance اطمینان داشتن. c'est un passionné du Grand Nord. passionné یعنی یک آدم علاقه‌مند یا پرشور. او یک فرد پرشور نسبت به Grand Nord یا همون شمال بزرگ، قطب شمالی. Il y voyage depuis 15 ans et son expérience me rassurait. دوباره این ایگرگ که ما اینجا داریم برمیگرده به گران نور. او به اونجا 15 سال هستش که سفر میکنه و تجربهش به من اطمینان میداد، اطمینان میبخشید. rassurer, s'assurer یعنی اطمینان بخشیدن. Comment votre famille, vos amis ont-ils réagi quand vous avez annoncé votre projet? réagir اینجا ont-ils réagi این فعل réagir هست، واکنش نشون دادن. میگه چطوری خانواده شما و دوستان شما واکنش نشون دادن وقتی که برنامه‌تون یا پروژه‌تون رو بهشون اعلام کردید. انونسه یعنی اعلام کردن. پس وقتی که پروژه رو اعلام کردید خانواده و دوستانتون چه واکنشی نشون دادن؟ Mes parents étaient inquiets. être inquiet میشه نگران بودن. Mes parents étaient inquiets. والدینم نگران بودن. Et ils nous ont invités à bien réfléchir. و از ما خواستن که درباره این مسئله خوب فکر کنیم. réfléchir یعنی فکر کردن. Quant à nos amis, ils nous prenaient pour des fous. در مورد دوستانمون quant à nos amis یعنی در مورد دوستانمون فکر میکردن که ما دیوانه ایم. Il nous prenait pour des fous. پس fou یعنی دیوانه. Il prendre quelqu'un pour یعنی یکی رو برای یه چیزی فرض کردن. مثلا میتونید تو مکالمات روزمره خیلی بشنوید بگن که il me prend pour une folle. Il me prend pour une imbécile. مثلا اون فکر کنه من احمقم، اون فکر کنه که من دیوانم. خب پس خیلی ممکنه که بشنوید. پس prendre quelqu'un pour یعنی یکی رو برای یه چیزی فرض کردن. Est-ce qu'il ne fallait pas un peu d'inconscience pour entreprendre ce voyage? inconscience یعنی بیهوشی، ولی توی این جمله یعنی بیخیالی. آیا برای انجام چنین سفری بیخیالی لازم نبود؟ مثلا آدم باید بیخیال باشه که چنین سفری بکنه، یه ذره همه چی ول کنه، رها کنه. Vous savez, ce n'est pas une idée aussi folle qu'on pourrait le croire. میدونید این ایده اونقدر هم که فکر میکنیم احمقانه نیست. aussi folle احمقانه. qu'on pourrait le croire اینجا le برمیگرده به چی؟ une idée. ce projet Nicolas m'en avait déjà parlé longtemps auparavant. Ce projet, این برنامه نیکولا
m'en avait déjà parlé longtemps auparavant. قبلا مدت‌های قبل در مورد اون با هم صحبت کرده بود. Juste avant la naissance de Montaigne. درست قبل از تولد مونتن. Il était allé chez les nomades de Sibérie voir comment ils voyageaient avec leurs enfants. او به عشایر سیبری رفته بود تا ببینه چطوری با فرزنداشون با بچه هاشون سفر میکنن. Pour la première partie du voyage, برای قسمت اول سفر à cheval با اسب و سوار بر اسب nous avons fait fabriquer une selle biplace pour Montaigne et moi. Pour la première partie du voyage à cheval, nous avons fait fabriquer une selle biplace pour Montaigne et moi. پس برای قسمت اول سفر سوار بر اسب یک زین 2 نفره برای من و مونتن درست کردیم. Nous nous sommes entraînés pendant plusieurs mois à 2. چندین ماه با هم تمرین کردیم. با هم که یعنی 2 نفره دیگه. à 2 میشه 2 نفره با هم دیگه. Montaigne adorait ça. Montaigne خیلی این رو دوست داشت. Vous avez consulté des médecins? با پزشکان مشورت کردید؟ Bien sûr, البته. J'en ai consulté plusieurs. با چندین تا مشورت کردم. Aucun n'a été dissuasif. هیچ کدومشون بازدارنده نبودن. On m'a dit que le grand froid tuait microbes et virus. به هم گفتن که سرمای شدید میکروب ها و ویروس ها رو از بین میبره. Effectivement, Montaigne n'a jamais été malade. در واقع مونتن هرگز بیمار نشد. Est-ce qu'il vous est arrivé de regretter les avantages de la ville? regretter یعنی پشیمون شدن، ولی تو این جمله به معنی پشیمون شدن نیامده. میگه est-ce qu'il vous est arrivé de regretter les avantages de la ville؟ آیا برای مزیت‌های شهر شده بود که دلتون تنگ بشه؟ خب اینجا به عنوان مثلا میخواین ترجمهش بکنید باید که بگید که حالت دلتنگی یا اینکه این مزیت‌های شهر رو کم بیارید اونجا. Non, je vivais dans un autre monde qui m'a beaucoup apporté. نه، من در یه دنیای دیگه زندگی می‌کردم که چیزهای زیادی برای من به ارمغان آوردن. qui m'ont beaucoup apporté یعنی برای من به ارمغان آوردن. Et aujourd'hui, vous vous sentez différente؟ و امروز آیا شما احساس متفاوتی دارید؟ Oui, je ne regarde plus les choses comme avant. بله، من دیگه مثل قبل به مسائل نگاه نمی کنم. Maintenant, je donne moins d'importance aux petits inconvénients de la vie de tous les jours. Je suis plus sereine. حالا به ناراحتی‌های کوچیک زندگی روزمره کمتر اهمیت میدم، آرومتر هستم. خب اینجا تو این ضربینه نوشته Ce n'est pas une idée aussi folle qu'on pourrait le croire. اونقدر هم که فکر میکنید ایده احمقانه نیست. بریم سراغ تمریناتش. Numéro 6. Écoutez l'entretien et répétez. پس گوش کنید و تکرار کنید به مصاحبه. Ce que dit Diane de sa confiance en Nicolas. اون چه که دیان در مورد اطمینانش به نیکولا میگه. Ce que pensent ses parents et ses amis. نظر والدین و دوستانش. Ce que Diane et Nicolas ont fait pour préparer leur voyage. کاری که دیان و نیکولا انجام دادن برای آماده کردن
سفرشون. numéro 7 qu'est-ce qui va ensemble چی با چی میره. ce projet n'est pas aussi difficile این پروژه اونقدر هم سخت نیست. cette ville n'est pas aussi typique این شهر چندان هم معمولی نیست. je n'étais pas aussi rassurée من چندان مطمئن نبودم. ce n'était pas aussi dangereux اونقدر هم خطرناک نبود. بعد از این ور چی دارید؟ A que les brochures le disent که بروشورها اونطوری که بروشورها میگن. که je le croyais که من فکر میکردم یا باور داشتم. croyais از فعل croire میاد، باور داشتن، ایمان داشتن، فکر کردن. که نیکولا le pensait اونطوری که نیکولا فکرش رو میکرد. qu'on aurait pu le croire که ممکن بود باور کنیم، که امکان باور کردنش بود. خب numéro 8 le journaliste pose des questions concernant 3 moments différents. پس خبرنگار در مورد 3 لحظه مختلف سوال میپرسه. avant le voyage قبل از سفر. pendant le voyage در طول سفر. maintenant الان. repérer les 3 parties de l'entretien 3 بخش مصاحبه رو پیدا کنید، مشخص کنید، بیابید. dans chaque partie à quel temps sont les verbes در هر کدوم از زمانها یا بخشها افعال به چه زمانی هستند. numéro 9 à 2 préparer l'entretien de quelqu'un qui a fait un voyage original. پس 2 نفری مصاحبه با کسی که یک سفر اوریژینال یعنی یه سفر اصلی، یه سفری که مثل بقیه سفرها نیست. خب آماده کنید و آماده بکنید. poser des questions sur سوال بپرسید در مورد la préparation du voyage آماده شدن برای سفر. le voyage lui-même خود سفر. le bilan du voyage گزارش سفر. jouer ensuite la scène سپس صحنه رو بازی کنید. میریم ویدیو بعدی و بخش وکابولر. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.